بریم بهتون یاد بدم با این قلم‌ها چجوری میتونین یه آمبره تمیز از آب در بیارین خیلی سریع و کاربردی. بریم ببینیم چجوری میشه. فقط کافیه مقداری از لاک‌ژلتون رو بذارین تو هر چیزی که هر وسیله که دارین لاک‌ژلتون رو روش استفاده میکنین و قلمتون رو آهسته به مواد کنین، کمش کنین و شروع کنین به زدن همونجوری که توی تصویر میبینین و من دارم اجرا میکنم. به حالت ضربه‌ای میزنین و تا هر جا که دوست دارین بچه‌ها، تا هر جا که دوست دارین. هر وقت دیدین موادتون کم شد یه مقدار برمی‌دارین، دوباره میزان موادتون رو کم میکنین، میرین تا بالا. حالا هر چقدر که دوست دارین بچه‌ها مثل البراش میزنین داخل دستگاه، خوش میشه. لایه اول، لایه دوم اجرا میکنین. برای دریافت نکات تکمیلیش فقط کافیه کلمه پرتکرار من تو ویدیو رو کامنت کنی تا برات تو دایرکت بفرستم و بهت بگم چجوری میتونی قلم‌های آمبره رو سفارش بدی.